با فشار موشه. کارا که با موقع کار میشن ضخامت چوب بیشتره، ترها درشت‌تر، مثل کار بیزی. معمولا موقع رو چوبای یه تیکه کار میکنن یه وقت مثلا شکستگی نداشته باشه، یا مثلا برای کارهای حجم و پیکره از قسمتش هم بریده میشه. به خاطر اینکه کار یه ذره محکم‌تر باشه، استحکامش بیشتر باشه برای اجرا، من این قسمتش رو نگه داشتم. اگه بال پرنده ها دقت کنید، اینا یه جورایی موهاست هم با هم، یعنی اختلاف سطح با هم برمی‌دارن که مثلا یه اختلافی هست نشه. معمولا چوبای مثلا 3 میلیمتری. من چون دوست دارم عمق نمایی تو کارم کاملا حس بشه، معمولا چوبای 1 سانتی انتخاب میکنم که بتونم سطح بندیمو خیلی با اختلاف داشته باشم.